تا حالا شده به حسای پنجگانتون فکر کنین؟ یا اینکه با آگاهی به یه چیزی نگاه کرده باشین که ببینین چی دارین میبینین؟ به یه چیزی گوش کرده باشین که قبلش هیچ دقتی نکردین؟ یا وقتی دارین غذا میخورین به غذا خوردنتون فکر کردین؟ یا هیچ وقت شده تصمیم بگیرین بوی محیط اطرافتون رو حس کنین؟ این حسای پنجگانه عین رگ‌های خونی میمونن برای بازیگری. خب میگین چرا؟ همه دارن دیگه، حس پنجگانه مال همه است، همه یه آدمی که کامله همه این حسا رو داره. اما اینکه بهش آگاه باشی فرق میکنه. اینکه بدونی وقتی داری به یه چیزی نگاه میکنی، نگاه تو جزئیات اون چیزی رو که میبینی در ذهنت ثبت میکنه. میگی من به این دوربین نگاه میکنم که یه چراغ قرمز بالاشه، دست راستش با یک اتصالی یک مانیتور کوچولوه، 2 میله فلزی از زیرش در اومده، یه دایره هست که توش لنزه، یه نور کوچولوی روشن از کنارش دیده میشه و یه دسته قرمز داره. شاید به طور طبیعی وقتی آدم نگاه میکنه میگن این چیه؟ میگی دوربینه. ولی وقتی بهش دقت میکنی یک جزئیاتی در ذهن تو ثبت میشه. وقتی که آگاهانه به این چیزا نگاه کنی، ذهن تو یاد میگیره که بدون اینکه هیچ دقت و اصراری داشته باشه محیط اطراف رو در ذهنت ثبت کنه و هر جا احتیاج داشتی ازش استفاده کنی. یا وقتی داری به صدای محیطت گوش میدی، چیزایی رو که دیگران نمیشنون، تو موظفی بشنوی بدون اینکه عمدی داشته باشی. یا وقتی داری غذا میخوری، وقتی یه غذای شور میخوری یا یه غذای بیمزه یا یه غذای شیرین یا یه غذای ترش. من برای تربیت حس پنجگانه خودم که هر کسی یه شیوهی برای خودش داره، برای اینکه متمرکز بشم روش و تحت کنترل قرار بدمش، با خودم به طور مرتب سالیان سال تمرین میکردم. الانم شبیه به یک عادت ناخواسته شده که تو وقتی وارد یه جا میشی چشمت عین چشم ماهی همه جا میچرخه و همه چی رو میبینه، گوشت همینطور، بینیت، و وقتی داری یه چیزی میخوری. برای همین من تبدیل شدم به یه آدم خطرناک که همه صداها رو از همه جهت میشنوم و چشمم خیلی چیزایی رو میبینه که به طور طبیعی احتیاج نداره ببینه، ولی من دقت کردم و به عنوان یه بازیگر موظف شدم که بر خودم یک ارزش افزوده در دیدن ایجاد کنم، یعنی اینکه همه چی رو ببینم. این به خاطر اینه که من یه بازیگر آگاه باشم. وقتی دارم کار میکنم چشمم، گوشم، بینیم، دهانم و دستام همه چی در اختیار خودم باشه تا هر جایی به اندازه ازش استفاده کنم. من بعد از یه مدت که میگم بعد از سالها، ذهنم تبدیل شده به یک جعبه تقسیم. خودم اینو کشف کردم که چجوری این کارو میتونم انجام بدم. وقتی ازم سوال میکنن به این نتیجه رسیدم. چیزی که توی مدرسه یادمه به ما میگفتن که یه صفحه چوبی یا مقوایی درست کنین، بچسبونین یه جایی که محکم باشه و بعد روش سیم کشی کنین به یک شاسیای کوچیکی وصلش کنین که این برق رو اتصال بده به یک لامپی که مثلا بالای اون جعبه تقسیم گذاشتین و بعد یه زنگم بذارین این گوشه، یه سیمو بذارین اونجا، یه شاسی هم این ور بذارین که اون زنگم وقتی اینو میزنین شروع کنه به حرکت کردن. پس این جعبه تقسیم من شامل یه سری نور و صدا و چیزای مختلف شده بود که با شاسی‌های مختلف میتونستم هر کدوم رو خواستم فعالش کنم. این در ذهن من باقی مونده بود، تنها علمی که بلد بودم در دوران مدرسه‌ام. وقتی شروع کردم به تمرین پرورش حسای پنجگانه‌ام، یکی ازم پرسید که تو چجوری میتونی وقتی داری میخندی بلافاصله گریه کنی، یا وقتی داری خشمگینی خشمتو فرو بخوری شروع کنی به یه رفتار پر عطوفت. من فکر کردم من کار خاصی نمی کنم که من فقط چیزی رو که لازم دارم ازش استفاده می کنم. بعد فکر کردم باید دلیلی برای این کارم پیدا کنم. وقتی با خودم فکر کردم دیدم ذهن من تبدیل شده به یک جعبه تقسیم.
با یه سری شاسی‌های کوچولو کوچولو. یکیش خشمه، یکیش شادیه، یکیش غمه، یکیش اشکه، یکیش کنترل سرخی چشمه، یکیش نمیدونم کنترل لبخنده. فکر کردم این حسا رو من چجوری دارم تنظیم میکنم. دیدم با این جعبه تقسیمه. من جلوی دوربین هر کدوم این حسا رو که احتیاج دارم در ناخودآگاه هم ذهنم شاسی همونو میزنه. میگه خشم، تق میزنه خشمگین میشم. میگه آرامش، تق این شاسی رو میزنه آروم میشم. در واقع اون چراغ و اون زنگی که روی اون جعبه تقسیم هست من طی سالیان در مغزم سیم کشی کردم و رسیدم به یه شاسیایی که هر وقت احتیاج دارم ازش استفاده کنم. ما فرض میکنیم که یه چیز ترش داریم میخوریم، یه چیز ترش مثل تمر هندی یا مثل لواشک ترش. آب افتاد دهن منم آب افتاد. ولی این آب افتادن اگه بخوایم آگاهانه بهش نگاه کنیم چه توصیفی میتونیم ازش بکنیم؟ از خوردن یه چیز ترش چه اتفاقی میفته؟ فکر میکنم از بزاقیه که ترشح میشه، یعنی از ته دهان ترشح میشه و آب زیر زبون جمع میشه و راستی هم وقتی ما یه چیز ترش میخوریم بزاق دهانمون شروع میکنه از زیر فکمون فعال شدن تا میاد به زیر زبونمون میرسه وقتی یه چیز ترش میخوریم. حالا وقتی یه چیز شور میخوریم چی؟ به نظر میرسه که انگار عضلات جمع میشن و ته زبون نمیدونم یه چیز گرفتگی. اینو راستش خیلی خودم دقیق نمیدونم. وقتی یه چیز شور میخوریم بزاق دهانمون دیگه به جلو نمیاد چون چیز تحریک کننده خیلی قوی نیست برای بزاق دهان ما. اون ته زبان ما نزدیک به حلقمون شروع میکنه یه کمی آب جمع شدن که یه ذرم سخته نگه داشتنش. وقتی یه چیز شیرین میخوریم چه اتفاقی میفته؟ فکر میکنم به لحاظ حس خوبی که میده شیرینی همه عضلات دهن از هم باز میکنه، یعنی حتی زبون و اون طعمی که روی زبون میشینه. البته اگه شیرین رو دوست داشته باشیم به نظرمون میاد که یه حس خوشایندی اتفاق میفته. پس هیچ تحریکی برای البته که من چون شیرینی دوست دارم همین اندازه بزاق دهانم ترشح میشه ولی بزاق دهان کمتری ترشح میشه. و وقتی یه چیز تلخ میخوریم چی؟ نمیدونم. وقتی یه چیز تلخ میخوریم واکنشمون با همه اعضای صورتمونه. یعنی یه چیز تلخ خوردیم صورتمون شروع میکنه به جمع شدن و بزاق دهانمون کاملا جمع میشه. یعنی ما هیچ علاقه ای نداریم که این تلخی رو پخش کنیم توی دهانمون و فوری قورتش میدیم. حالا من این پیشنهادو میکنم که هممون، من برای میلیون بار این تمرین رو میکنم که وقتی یه چیز ترش، یه غذا یا یه خوراکی ترش میخورم ببینم بزاق دهانم اصلا در دهان من چه اتفاقی میفته. وقتی یه چیز تلخ میخورم یا یه چیز شور میخورم، وقتی یه چیزی دوست دارم یا یه چیزی رو دوست ندارم، واکنش خودتون رو نسبت به چیزی که دارین میخورین ثبت کنین در ذهنتون و یاد بگیرین که حس چشاییتون رو چطوری میتونین تقویت کنین. وقتی مثلا سر فیلم برداری که تو خودت هم تجربهشو داری یا موقعی که دارین تئاتر کار میکنین که حتما جلوی شما مرغ واقعی نمیذارن تو تئاتر به خصوص، یا در فیلم وقتی دارین یه چیز مثلا داغ میخواین بخورین هیچ چیز داغی وجود نداره، برای شما یه نوشیدنی سرد تلخ میریزن، شما باید ادای یه نوشیدنی گرم خوشایند رو در بیارین. اگر این حس رو تجربه نکرده باشین اون وقت نمیتونین محتوی که توی اون لیوان هست رو تخیل کنین و ازش لذت ببرین موقع خوردن. این قدرت تسلط به حس چشایی قدرت تخیل شما را هم قوی میکنه برای موقعی که احتیاج دارین ازش استفاده کنین. حس دیگری که میتونیم باهاش تمرین کنیم چی باشه نوید؟ بویایی. دارم از پایین دونه دونه میگم بیایم بالا. خب شما الان باشه از پایین میایم به بالا. الان تو ببین بوی محیطی که توش هستیم چه چیزاییه؟ یه عطر خیلی
ضعیف. مال من نیست. نه مال یکی از بچه هاست حتما. عود. یه عود چه بوییه؟ به چوب نزدیکه. یه بوی چوب شیرین بله. خوشایند. بله. دیگه چی؟ من یه بوی سوختگی میشنوم. یه بوی سوختگی نه مشتعل، در واقع بوی داغی که از این چراغا به این شیدراش میرسه یا داغی که به این پرده های مشکی میخوره. الان بو بکش. خیلی من حتی خیلی سخته ولی من خیلی قوی دریافتش میکنم. یا بوی خاکی که تو هوا پراکنده است. من بوی این خاکم میفهمم که روی این چارپایه یا بین این پرده ها میبینی؟ و ناشناخته های خیلی زیادی از حس بویاییتون میتونین کشف کنین وقتی که اینو پرورش داده باشین. و حتی شما میتونین کنترل کنین که یه بویی رو احساس بکنین یا نه. شده گاهی اوقات در یک محیطی وارد میشین که بوی ناخوشایندی میاد. موقعی که توی مترو یا توی اتوبوس یا توی یه مراسم خیلی پرجمعیت که مال قبل از دوران کروناست، الان دیگه چنین چیزی وجود نداره، بوی ناخوشایند میرسه به بینیتون. شما میتونین با کنترل دریچه حس بویاییتون رو ببندین و بوی محیط اطرافتون رو احساس نکنین. همینطور که میتونین این دریچه رو باز کنین و بجز حس بویایی که دیگران دارن شما چیزی مضاعف بر دیگران استشمام کنین و بو بکشین. میشه لطفاً به صدای محیط اطراف گوش بدی؟ چه صداهایی میشنوی؟ صدای یه آقایی در دوردست که داشت با تلفن حرف میزد. صدای همین چراغا، یعنی اون المنت که داره توش اون تنگستنش داره صدا میکنه. یکم دقیق‌تر گوش کردم صدای نفس کشیدن بچه‌هایی که دارن کار میکنن. من یه صدای دیگه هم شنیدم. صدای حرکت ریل رو هم شنیدم. خیلی نامحسوسه چون درجه 1 کار میکنن، ولی من گوشام اضافه تیزه برای شنیدن همه صداها. برای همین من از هر حرکتی صداشم دریافت میکنم که چیه. صدای حرکت ریلم فهمیدم. صدای حرکت دست صدا بردارمونم شنیدم بدون اینکه صدا داشته باشه. این حرکت کوچیکی که میکنه یه استکاک خیلی ظریفی داره به دستگاهی که داره روش کار میکنه یا به دسته صندلی یا به لباسش. اینم شنیدم. پس شما میتونین گوشتونم تقویت کنین. وارد یه اتاق بشین و بدون اینکه عمدی از قبل داشته باشین شروع کنین به دریافت کردن صداها و بعد دقت کنین، یعنی حالا عمدی این کار رو انجام بدین. بشنوین صداهایی رو که ممکنه دیگران نشنون و اینجوری تقویت کنین گوشتون رو برای اینکه موقعی که احتیاج دارین صداهایی که وجود نداره رو تخیل کنین و واقعی بشنوین. بعدی نوید میتونی به من بگی که اینجا چه خبره؟ چی هست؟ نگاه کنم یا نگاه نکنم؟ میتونی یه نگاه کوتاهی بکنی. اینجا یه رگال داریم که روش لباسا ویزونه، یا آینه گیریم داریم و میز گیریم داریم که روش یه لیوان آبیه، یک صندلی پشت اون میزه. خب ابزار فیلم برداری هم هست که حالا گفتنش جدا جدا به نظرم وقت میبره. پشت سرم الان یه لحظه دیدم یه نیمکتی هست که روش الکل و دستکش پلاستیکی و جعبه ماسکه. درسته. و مونیتور رو بیشتر ابزار میبینی. همه اینا دقت تو در یک لحظه است. اگر تو چشمت رو عادت داده باشی که جزئیات بیشتری ببینی، بعداً میتونی بگی که این الکلایی که گذاشتن روی این نیمکت پشت سر تو چند تاست
میتونی حتی به این دقت کنی بگی یکیش بنفشه، یکیش زرده، یکیش سفیده. میتونی بگی جعبه ماسکی که وجود داره درش نیمه بازه. میتونی بگی آینه گریمه لامپ کناریش یه کمی کمسوتر از لامپ مثلا سمت راستشه. وقتی چشم ما عادت کرده باشه به دیدن، در واقع وقتی چشممون رو پرورش دادیم به دیدن، بدون اینکه دقت کنیم میتونیم بفهمیم که اطرافمون، حتی گاهی اوقات پشت سرمون، داره چه اتفاقی میفته و چه چیزایی دیده میشه. این به ما کمک میکنه موقعی که سر فیلم برداری هستیم. گاهی اوقات من از فیلم بردارایی که با هم خیلی خیلی همیشه بدبستون درجه یکی داریم برای بهتر شدن کار، به من علامت میدن از پشت دوربین، به هم میگن یه ذره کج‌تر شو، حالا یه ذره صاف، الان خوبه، نه یه ذره صافتر شو، بیا بالاتر، برو پایینتر. اینا چیزاییه که من دقت نمی کنم بهش، ولی چشمم داره میبینه و فرمان میبره بدون اینکه من عمدی داشته باشم. من دارم دیالوگمو میگم، دارم رفتار میکنم، ولی الان وقتی به من علامت میدن اینجوری، من دارم حرفمو میزنم ولی یه خورده خودمو کج میکنم. یا الان آقای فیلمبردار به من میگن که صاف بشین، میگن خوبه، ولی من دارم حرفمو میزنم. این تقویت چشم منه برای کاری که باید انجام بدم. بله. دیگه چه حسی باقی مونده؟ نوید، میتونم خواهش کنم ازت چشماتو ببندی و دستتو بذاری روی پات و با سر انگشتات، چون سر انگشتای ما حساسیت بیش از اندازه داره نسبت به قسمت‌های دیگه دستمون، با سر انگشتات پارچه‌ای رو که زیر دستت هست رو لمس کنی با نوک انگشتت و برای ما بگی که چجوریه این پارچه. یه پارچه خیلی نرم، بدون هیچ حفره‌ای، بدون هیچ پرز اضافه‌ای. قاعدتا نخی باید باشه. بیشترین ویژگیش نرم بودنشه. هیچ چیز دیگه ای ازش نداری؟ نه. خب من میتونم بهت بگم که وقتی تو نوک انگشتاتو میذاری روی این پارچه، همه این چیزا رو که حس میکنی، آیا بین انگشتات و این پارچه یه گرمایی احساس نمیکنی وقتی میکشی؟ طبیعتاً. پس این چیزاییه که تو این حس رو داری وقتی بهش دقت میکنی. وقتی من این پارچه‌ای که خودم هر روز دارم این لباس رو میپوشم، هیچ وقت بهش فکر نکردم که وقتی دست میکشم بهش میتونم خلل و فرجش رو، میتونم جنسیتش رو، حتی گاهی اوقات آدم از لمس یه پارچه میتونه رنگش رو تشخیص بده. این تمرکز بیش از اندازه وقتی شما چشماتون رو میبندین و لمس میکنین، یعنی تمام حواس دیگه‌تون رو بستین، اون کلیدا رو قطع کردین و فقط کلید لامسه باقی مونده و ذهنتون فقط یه کار انجام میده، این که بگه جنسیت این لباس چیه و با دقت. وقتی شما حس لامستون رو قدرت بهش میبخشین، تمرین میکنین، در ساده ترین شکل ممکنه، هر جا نشستین، در هر لحظه‌ای که هستین، میتونین این حس رو تقویت کنین. موقعی که توی یه سالن کنفرانس نشستین، با لمس صندلی که روش هستین، کیف جدیدی که خریدین، لباسی که تنتون بوده، حتی گاهی اوقات پوشه یا هر وسیله‌ای خودکار، توی خونه هستین دارین تلویزیون تماشا میکنین، جایی که روش نشستین، خوراکی که دارین میخورین، وقتی این سر انگشتا رو تقویت میکنین برای لمس کردن و بعد حس خودتون رو در ارتباط با لمس کردن قدرت میبخشین، این ذهن شما خیال پرداز میشه و تخیل میکنین اگر یه گربه ملوس ناز توپلو رو بغل کرده باشین و دارین لمسش میکنین. ممکنه در فیلم هیچی وجود نداشته باشه، یه عروسک مصنوعی به شما بدن به جای گربه لمس کنین، ولی وقتی این حس رو قبلا تجربه کردین، این حس رو میارین توی صورتتون. پس شما هم قدرت لامستون رو قوی کردین، هم قدرت تخیلتون. تقویت حسای پنجگانه تخیل ما رو قوی میکنه. کار اصلیش اینه که به تو اجازه خیال پردازی بده و به تو اجازه بده که ذهنت پرورش پیدا کنه. وقتی تو خیال پردازی میکنی،
مثل اینکه بخوای شکلی از یک انسان رو تجسم کنی در ذهنت. من یه آدم خوشذات، مهربونه، در ارتباط با دوستام خیلی پر انرژی ام و تو اینو میدونی. نقشی که مقابل تو دارم بازی میکنم یک آدم خشن، بدذات، پر از حب و بغض، حسوده. تو اگر تصوری از این نداشته باشی چجوری میخوای مقابل من بازی کنی؟ چطوری میتونی بازی کنی؟ نه دیگه خیلی سخت میشه، برای اینکه فقط تمرین میخواسته و گذروندن همه این حواس و احساسات بوده. که اگر تو ذهن خیال پرداز داشته باشی، به من که نگاه میکنی از من یک حضرت مریم در ذهنت میسازی و شروع میکنی ارتباط برقرار کردن با من و همین حست جلوی دوربین منتقل میشه. بله. و فکر میکنی که این خیال پردازی چقدر میتونه به من کمک کنه، برای اینکه اگر حتی من جلوی تو نباشم تو میتونی به گوشه دوربین نگاه کنی و تخیل کنی که من اونجا ایستادم.